درونی لاله گذر چون صبا توانی کرد. درونی لاله گذر چون صبا توانی کرد. با یک نفس گیرهی غنچه وا توانی کرد. حیات چیست؟ جهان را اسیر جان کردن. حیات چیست؟ جهان را اسیر جان کردن. تو خود اسیر جهانی کجا توانی کرد. مقدر است که مسجودی مهر و مه باشی، ولی هنوز ندانی چها توانی کرد. اگر ز میکده من پیاله گیری، ز مشت خاک جهان به پا توانی کرد. چیسان به سینه چراغ فروختی اقبال. چیسان به سینه چراغ فروختی اقبال. به خویش آنچه توانی به ما توانی کرد.